تفسیر قرآن کریم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خدا با ما داره صحبت میکنه، ببینیم چی میگه. تفسیر آیه 369 از سوره بقره، جزء دوم، 369، با هم بشنویم. انما یأمرکم بالسوء والفحشاء وان تقولوا علی الله ما لا تعلمون. همان شیطان شما رو فقط به بدی و زشتی فرمان میدهد و این که بر خداوند چیزهایی بگویید که با آن آگاه نیستید. شیطان میگه یه چیزی نسبت به خدا بدید که خبر ندارید، یعنی حرف بی خودی، نسبت بی خودی به خدا بدید. این حالا یا یه انما یأمرکم دنبال آیه قبله. آیه قبلی بود که ای مردم از غذاهای حلال و طیب بخورید، دنبال راه شیطان دارید. وقت شیطان میگه چه؟ ای آیه میگه شیطان شما انما یأمرکم، یعنی همون شیطان شما را امر میکنه به سوء و الفحشا، یعنی ضد نماز. ان الصلاه تنها عن الفحشاء والمنكر، نماز شما را از فحشا و منکر باز می‌داره، اما شیطان شما رو به سوء فحشا وادار می‌کنه. حالا در تفسیر روح البیان یه نکته‌ای داره، میگه شیطان خلاصه اول میگه تلاش کنه که انسان ایمان نگیره و کفر ببرزه. اگر حریف انسان نشد که انسان کافر بشه، به انسان وسوسه میکنه که یک خط جدید رو در دین احداث کنه، یه بدعتی بگذاره. اگر حریف انسان نشد که انسان بدعت بگذاره، وادار میکنه انسان گناه کبیره بکنه. اگر حریف انسان نشد که گناه کبیره بکنه، وادار میشه که انسان گناه صغیره بکنه. اگر حریف انسان نشد که انسان گناه کبیره و صغیره بکنه، وادار میکنه انسان یه عمل مباحی انجام بده که عبادت هم نباشه. اگر بازم حریف نشد، وادار میکنه یه عبادتی انجام بده که ثوابش از باقی عبادتا کمتر باشه، مثلا نماز تو خونه بخونم به جای مسجد. یعنی از بالا شروع میکنه، به یه نحوی بالاخره یه قلاب میندازه به یه بخشی از دین منو متلاشی کنه. اینکه میگه انما یأمرکم، شیطان امر میکنه، این امر شیطان معناش یه امر تکوینی نیست، امر شیطان وسوسه هاست. خود شیطان هم میگه من کاری نکردم، دعوتکم، فقط دعوت میکنم. الا ان دعوتکم فاستجبتم، من کشش میکنم شما خودت میای. یعنی یأمرکم امر شیطان یعنی وسوسه، وگرنه انسان رو ایتونی که انسان رو بی اختیار کنه. بله کسانی که تسلیم بشون وقتی شیطان نفوذ میکنه. انما سلطانه علی الذین یتولونه، سلطنت و سلطه ابلیس بر کسانی است که گوش به حرفش میدن، میپذیرنش. ان عبادی لیس لک علیهم سلطان، قرآن خداوند به ابلیس میگه اونا که بنده منن تو بهشون نفوذ نداری، نفوذ تو رو سری یه سری آدم هست که دنبالت میان. خب پیام این آیه اینه که نشانه دشمنی شیطان، چون در آیه قبل گفت شیطان دشمن آشکاره، نشانه دشمن آشکاریش اینه که وسوسه میکنه، شما را به فحشا و به افترا به خدا دعوت میکنه، هم دستور به گناه میده، هم راه توجیه اون را نشون میده. خب دستور به گناه امر اینه که وسوسه میکنه، بعد میگه که و ان تقولوا علی الله ما لا تعلمون، یه توجیه گناهه، میگه حالا کی گفته این حرامه، حالا انشالله خدا میبخشه، حالا فعلا گناه کن بعد توبه میکنی، حالا باشه بعد، حالا پیر نشدی که میخوای توبه کنی، حالا نمیخواد داری مکه باشه بعد، حالا فعلا دخترها و پسرها رو بیرون کن بعد خمس میدیم بعد زکات میدیم. یعنی یا انسان را وادار میکنه به تفره رفتن، یا به توجیه کردن، یا به افترا بستن، به یه نحوی انسان رو گول میزنه. خب باید هرچی به خدا نسبت میدیم بدونیم نسبت ناروا به خدا دادن خیلی خطرناکه. خدا تو قرآن به پیغمبرش میگه لو تقول علینا بعد الاقاویل، تو هم که پیغمبر هستی، اگر خواسته با چیز خواسته باشی، اگر خواسته باشی چیزی را که ما نگفتیم به ما نسبت بدی،
ری گردن تو قطع میکنه. افترا به قدری خطرناکه که هیچ کس با هیچ که هیچ چیز دربازه نداره. خدا به پیغمبرش میگه تو پیغمبرم اگر یه نسبت ناجوری رو بدی ما با تو برخورد انقلابی میکنیم. در آیه 78 سوره بقره رد شدیم که خداوند به اونهایی که گناه اجتماعی میکنن مسخره میکنن تو جامعه همدیگه رو میگه وایل لکل همزتن لمزه، وای به اونایی که نیش میزنن. اونایی که گناه اقتصادی میکنن کم فروشی میکنن میگه وایل للمتففین. اما اونایی که گناه فرهنگی میکنن تو یک آیه 78 سوره بقره سه مرتبه گفته وایلون وایلون وایلون، نه پشت در دم نگفته تا تو آیه سه بار وایل گفته با یه دو سه تا کلمه کم زیاد. وای به حال کسانی که یک تومون از کتاب بعیدی هم یه چیزا با دست خودشون سن و میگن اینو خدا گفته. اقتصاد اسلامی، اخلاق اسلامی، فلسفه اسلامی، نکند یه چیزی که خدا نگفته به خدا نسبت بدید. این دستور شیطونه. شیطون میگه امر به فحشا و سوء میکنه و امر میکنه که یه نسبتی به خدا بدید که خدا او حرف رو نزده. خدای خودت با ایمان کامل، با علم، با عمق، با استدلال و برهان، با مددهای غیبی ما رو از انواع دامهای شیطان نجات بده و حفظ کن. و السلام علیکم و رحمت الله.